سلام دکتر صاحب عزیز، با مدی مدیکس خوش آمدین. امیدالله فیضی هستم. با ادامه درس های آناتومی من امروز هم در مورد سبوکسیپیتال مسل صحبت میکنیم، عضلاتی که در تحت استخوان اکسیپیتال قرار دارند و همچنان سبوکسیپیتال ترینگل در موردش صحبت میکنیم. ببینید اول در مورد سبوکسیپیتال مسلز ما صحبت میکنیم. در اینجا عنوانش نوشته میکنیم سبوکسیپیتال مسلز یا عضلاتی که در تحت استخوان اکسیپیتال قرار دارید. در تصویر ما باز بر شما نشان میدیم. خب استخوانی که در عضلات تحت استخوان اکسیپیتال قرار دارند اینا که هستند از جمله دیپ مسلز هستند. دیپ small muscles، عضلات کوچکی که هستند که در قسمت عمیق قرار دارند و همچنان در قسمت پایینی یا lower to skull قرار دارند. در قسمت پایینی اسکال، در قسمت عقب در این ساحه قرار دارند. خب سبوکسیپیتال مسلز که هستند باعث از این میشن که فقرات C1 C2 را با هم دیگر وصل کنه. دو دانه فقره که C1 C2 این دو دانه را با هم وصل میکنه و همچنان هر دویش فقره C1 و C2 را هر دویش به کجا وصل میکنه؟ به قسمت سکال وصل میکنه یا به جمجمه سر وصل میکنه. در کل وظیفه از یا حرکت دادن سر میباشه، وظیفه تمام از یا در این قسمت که از عضلاتی که شامل میباشه چند نوع عضلات است که در این ساحه شامل میباشه. ما در مورد از یا میخوایم بگوییم. 4 دانه عضلات است که نامهایشان ما در اینجا برای شما ذکر میکنم. اول این عضله که در این قسمت شامل میباشه او رو به نام rectus capitis posterior major. دومش rectus capitis posterior minor است و سومش هم به نام oblique capitis superior، به نام oblique capitis superior یادش میکنیم و چهارمش هم به نام oblique capitis inferior به این نام یادشون میکنیم. خب این 4 دانه عضلاتی که در به نام سبوکسیپیتال مسلز یاد میشن. اول ما در مورد عضله rectus capitis posterior major صحبت میکنیم. posterior major در مورد ازی صحبت میکنیم. در مورد اورژن، در مورد انزرشن و در مورد انرویشن و در آخر هم در مورد فانکشنشان ما صحبت میکنیم. خب اول یا رو برای شما در تصویر من نشان میدم، بعد در مورد از با صحبت. خب ما در مورد دو دانه عضله گفتیم که به نام های rectus capitis posterior major و rectus capitis posterior minor در مورد از ما صحبت میکنیم. ببینید در مورد از این دو عضله که من برای شما صحبت کنم در این قسمت برای شما را نشان بدم. ببینید در قسمت پایین اسکال، در قسمت عقب البته در پایین استخوان به نام اکسیپیتال در این ساحه ببینید عضلات در این قسمت موجود می باشه که یا به نام سبوکسیپیتال مسلز یاد میکنیم. اول در مورد rectus capitis posterior major صحبت میکنیم. شما ببینید از قسمت اسپاینوس پروسس، این اسپاینوس پروسس است، درست است؟ از اسپاینوس پروسس فقره C2 از این قسمت آغاز میشه، اینی است. از این قسمت آغاز شد، ببینید اینی عضله است. از این قسمت آغاز شد و میاد در قسمت لترال، با قسمت لترال اکسیپیتال بون قسمت آغاز شد، همین قسم سیر کرد به طرف بالا در قسمت لترال استخوان اکسیپیتال. ببینید قسمت های وحشیش است، این ساحه و این ساحه. در قسمت های لترال استخوان اکسیپیتال و در قسمت پایینتر از inferior nuchal line، اینی inferior nuchal line است، پایینتر از این ببینید در این ساحه ارتکاز کرده. از C2 شروع شد، همین قسم سیر کرد، در این قسمت ارتکاز کرد. خب این بود rectus capitis posterior major. بعد از او از rectus capitis posterior minor که از قسمت posterior tubercle C2، اینی posterior tubercle C2 از این قسمت منشأ گرفتن، یعنی یک دانه یا دو دانه و دو طرف می باشن یا دو دانه هستن. از این قسمت منشأ گرفتن و قسمت مدیال استخوان اکسیپیتال. ببینید این قسمت مدیالش است، یا لترال بود، این ساحه مدیالش است. در قسمت مدیال استخوان اکسیپیتال پایینتر از
انفیریور نوکال لاین، این انفیریور نوکال لاین است، پایینتر از این در این ساحه ارتکاز میکنن. این دو عضلاتی بود که در موردش صحبت کردیم. خب رکتوس کپیتس پوستریور میجور که از اورجین یا منشیشان از قسمت سپاینوس پروسس، از قسمت چی است؟ از قسمت سپاینوس پروسس. سپاینوس پروسس فقره C2 شروع میشه و در قسمت لترال، در قسمت لترال اکسیپیتال بون پایینتر از انفریور نوکال لاین در می ساحه ختم میشه، ارتکاز در می ساحه میکنه. این قسمت ارتکازش است. انرویشنش هم توسط دورسال رامی C1، توسط دورسال رامی عصب C1 توسط از این انرویشنش یا تعصیبش میشه، عصب گذاریش میشه و فانکشن یا وظیفهش است اکستنشن. یک وظیفهش اکستنشن هد است. اکستنشن ما بارها برای شما گفتیم که چی رو میگن. یکی در مورد اکستنشن است و دومش هم روتیشن هد. یکی در روتیشن تو سیم سایت. یکی در اکستنشن سر رول داره و دیگر در روتیشن یا در تدور سر رول داره. با مو طرفی که مثلا این عضله خو یکی به این طرف است یکی به این طرف است. با مو طرفی که عضله تقلص میکنه اون طرف باعث میشه که سر تدور کنه، چرخ بخوره. خب این بود رکتس کپیتس پوستریور میجور. باز رکتس کپیتس پوستریور مینور است که اورجین از یک از قسمت پوستریور توبرکل فقره C1 می باشه، از این قسمت آغاز میشه و در قسمت مدیال اکسیپیتال بون، در قسمت مدیال پورشن یا در قسمت وسطی اکسیپیتال بون پایینتر است انفریور نوکال لاین در این ساحه ختم میشه و انرویشنش توسط عصب دورسال رامی C1 انرویشنش صورت میگیره و فانکشن از چیست؟ فانکشنش تنها در اکستنشن هد رول داره. اکستنشن آف هد تنها در اکستنشن هد وظیفهش می باشه. خب این دو دانه عضلاتی بود که ما در مورد چهار صحبت کردیم. بعد میایم در مورد اوبلیک کپیتس پوستریور سوپریور صحبت میکنیم. اوبلیک کپیتس سوپریور در مورد صحبت می‌کنیم. اول در تصویر برای شما نشون میدیم. باز در مورد اوبلیک کپیتس سوپریور و انفریور بالای هر دوش صحبت. عضلاتی که از رکتس کپیتس سوپریور است که از قسمت ترانسورس پروسس فقره C1 شروع میشه. این ترانسورس پروسس فقره C1 است. به این طرف هم به این طرف هم از قسمت‌ها آغاز میشن. شما ببینید و طرف بالا سیر میکنه و در قسمت گفته میشه که در میان نظر به کتاب ببینید در این مدل اگر ما بگویم پایینتر از انفریور نوکال لاین قرار داره، اما در کتاب گری برای ما شما میگن که در قسمت میان سوپریور نوکال لاین که این قسمت است و انفریور نوکال لاین که در قسمت است، میان از این ساحه یعنی در این قسمت ارتکاز میکنن. یک دانه به این طرف است و یک دانه هم به این طرف است. هر دویش از قسمت ترانسورس پروسس فقره C1 شروع شد و در ساحه میان سوپریور و انفریور نوکال لاین ها ارتکاز کرد. بعد از او عضله دیگه که در این ساحه است، او عضله رو به نام اوبلیک کپیتس انفریور یاد میکنیم. من این ساحه رو یاد پاک میکنم. عضله دیگه است اوبلیک کپیتس انفریور. از کدام قسمت شروع میشه؟ از اسپاینوس پروسس فقره C2 شروع میشه. از این قسمت فقره C2 اسپاینوس پروسس شروع میشه و همین قسم در قسمت ترانسورس پروسس فقره C1 ختم میشه. ببینید با دو طرف است. اسپاینوس پروسس فقره C2 شروع شد، ترانسورس پروسس فقره C1 ختم شد. در این ساحه به این شکل ختم میشن. و این به نام چی کردیم؟ اوبلیک کپیتس انفریور. اسپاینوس پروسس فقره C2، اینی فقره C2 ماست. این C1 است، اینی C2 است. C2 شروع شد و در قسمت ترانسورس پروسس فقره C1 ختم شد در این ساحه. خب اوبلیک کپیتس سوپریور کس از قسمت ترانسورس پروسس فقره C1 شروع میشه. ترانسورس پروسس فقره C1 منشأ میگیره. از این قسمت منشأ میگیره و انزرشنش که است میان سوپریور و انفریور نوکال لاین در این ساحه انزرشن میکنن و بعد انرویشنشون به این شکل توسط دورسال رامی آف C1
توسط از این انرویشنش میشه. فانکشنش که است یا وظیفهش چی است؟ وظیفه از این که است در اکستنشن هید رول داره، اکستنشن هید و همچنان در قاط کردن هید تو سیم سایت، در قاط شدن سر هم رول داره. به این شکل ببینید زمانی که عضله کار کنه، یعنی اگر همون طرفی که عضله تقلص میکنه باعث میشه که سر به اون طرف قسم قاط شود، یعنی میگیم بنچ head to same side. با جو oblique capitis inferior که است، oblique capitis inferior از قسمت spinous process فقره C1 شروع میشه فقره C1 از این ساحه شروع میشه و کجا ختم میشه؟ به قسمت transverse process. transverse process فقره C1 در این ساحه ختم میشه و انرویشنش به این شکل توسط دورسال رامی آف C1 توسط امو انرویشنش میشه. فانکشنش است که در اکستنشن هید رول داره و همچنان در روتیشنش رول داره، در روتیشن هید تو سیم سایت، یعنی به اون طرفی که عضله تقلص کرد باعث میشه که به اون طرف روتیشن رو تداور کنه سر. خب این بود عضلاتی که در ناحیه عضلاتی که به نام سب اکسپیتال مسل ما یاد میکردیم، در موردشان صحبت کردیم. با بعد سوال می‌بینیم سر سب اکسپیتال تراینگل صحبت میکنیم. این رو می‌نویسیم سب اکسپیتال تراینگل یا یک ساحه مثلثی در پایین یک مثلث در پایین استخوان اکسپیتال، مثلث در تحت استخوان اکسپیتال. اگه من معنایش کنم به این شکل میشه. ببینید این چند دانه باردرا داره، سرحدایی داره که باعث ساخته شدن سب اکسپیتال تراینگل شده. در مورد از ما صحبت میکنیم، در تصویر بر شما نشون میدم، بعد روی فقط بر شما نوشتهش میگم. خب حالا در مورد سب اکسپیتال تراینگل صحبت میکنیم. ببینید من این عضلات از ساحت دور بسازم، این عضلات اینی دو عضله که در این ساحه است یا از ساحه دور میکنیم. ببینید این ساحه رو به نام سب اکسپیتال تراینگل میگیم. در کل سب اکسپیتال تراینگل از کدام قسمت ها ساخته شده؟ یک قسمت میدیال باردرش، اینی باردر میدیالش است، یعنی قسمت سرحد یا کناره اونسیش است، چون به طرف نزدیکش قرار داره، به طرف اونسیش است. این توسط چی ساخته شده؟ توسط عضله به نام رکتس کاپیتس پوستریور میجور ساخته شده. قسمت های لیترالش یا قسمت های وحشیش اینی ساحه می باشند که توسط اوبلیک کاپیتس سوپریور ساخته شده و قسمت های انفریور و پایینیش توسط این عضله ساخته شده که به نام اوبلیک کاپیتس انفریور یاد میکنیم. و در این قسمت که از دورسال رامی C1 قرار داره، اسپاینال نرو ماست و دیگه ورتیبرال آرتری و ورتیبرال وین ها در این قسمت در این تراینگل قرار می داشته باشه. که باز بیشتر ما در بخش زمانی که در مورد هید و نک صحبت کردیم، در وقت هم در مورد از باز ما صحبت میکنیم. اول میدیال باردرش، میدیال باردر، بعد از او در مورد لترال باردرش صحبت میکنیم و آخر هم در مورد انفریور باردرش صحبت میکنیم. خب ببینید در قسمت میدیال باردر از یک میدیال باردر از یک عضله ساخته که عضله رو چی یاد میکنیم؟ به نام رکتس کاپیتس پوستریور، این ماینورش هست، میجورش رو میسازه. میجور رکتس کاپیتس پوستریور میجور میدیال باردرش ساخته. لترال باردرش oblique capitis superior ساخته و قسمت inferior باردرش oblique capitis inferior ساخته. این تراینگل توسط اینی عضلات است که ساخته شده و این مثلث از چی ساخته؟ هر ناحیه‌اش هر کنارش کس اینی عضلات ما ساخته. و در قسمت کانتنتش چیست؟ محتویاتش چیست؟ چه چیزا در این قسمت می باشه؟ ما در قسمت برای شما نشون میکنم که کانتنتش یا محتویاتش محتویاتی که در این ساحه می باشه در سب اکسپیتال تراینگل، یکی در این قسمت دورسال رامی اسپاینال دورسال رامی C1 می باشن در این ساحه. دیگه چیزی که در این ساحه هست او ورتیبرال آرتریز یا شریان ورتیبرال
شریان ورتبرال در ویدیوی بعدی انشالله، در ویدیوی بعدی که در مورد سپاینال کورد ما صحبت کردیم، در قسمت در مورد ورتبرال آلتری هم صحبت میکنیم و دیگه وینس است. در این ساحه وریدها موجود می باشد. چیزهایی است که در این ساحه در سابوکسیپیتال تریانگل موجود می باشد. خب دوستان عزیز، این بود درس امروز ما که ما در مورد سابوکسیپیتال مسلز و سبوکسیپیتال تریانگل صحبت کردیم. در ویدیو بعدی ان شاء الله در مورد توراک و لومبار فاشیا صحبت میکنیم و بعد از قسمت ختم میشه و در مورد اسپاینال کورد با صحبت ما را آغاز میکنیم. تا بعد خداوند یار و مدد یار.